اقدام تشکیلات جمعیتی نور امید در همبستگی با مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین مساعدت هیئت آموزگاران، خوانندگان، والدان و دیگر شخصان برومند و صاحبکاران به مناسبت روز معیوبان که هر سال سنه 3 دکبر قید کرده می شود در دهه آزادگان در مسیر تحصیلات میانه عمومی رقم 31 این دهه یک چاره‌بینی خاطرمان برای شخصان و خاصا کودکان دارای امکانات محدود جسمانی برگزار گردید. مورد ذکر است که مقصد از چاره‌بینی این پیش از همه احترام به شخصان دارای معیوبیت، بلند برداشتن سطح آگاهی جامعه، تقویت محیط فراگیر و نشان دادن غمخواری نسبت به طبقه های آسیب پذیر می باشد. در دایره چاره‌بینی آموزگاران فعال رحمانوف مفتونه، بابا کلانوف مقیم و اسام‌الدینوف مقصوده، قادیروف و دیگران سهم ارزنده خیش را گذاشته برای تشکیل و برگزاری این چاره‌بینی همه طرفه کمک رسانیدند. مورد ذکر است که از طرف تشبسکاری این چاره‌بینی منصورزاده عبدالرحیم برای کودکان امکانات محدود داشته یک دسترخوان خیروی تشکیل گردیده همزمان 20 نفر شخصان دارای معیوبیت که امکان اشتراک در چاره‌بینی ها را نداشتند به خانه هایشان مواد خوراکه دسترس کردید. همزمان 7 نفر کودکانی که امکانات اشتراک در این چاره‌بینی را نداشتند مورد عیادت خانگی قرار گرفتند. در چاره‌بینی رسولزاده عبدالقهار، منصورزاده عبدالرحیم، یاروف شادی مراد، قادیروف روزیبای، نوروف انصار و اهالی دهه آزادگان و دیگر دهه های هدفی جماعت دهات خرمی سهمی ارزنده گذاشتند. دلش آتش نگره بود جدایی میسود آدی سوزان قدر را نتونیدیم نمد شمسانم که نشود هم نگردش میشود دیدم دلدار قدر را نتونیدیم نمد رنگ چشمان
من. این دیار تاجیکستان من است، مادری دلبند و جانان من است. در کنارش ناز و جولان میکنم، خدمتش را از دل و جان میکنم. سرمه خاکش را به چشمان میکنم، جان فدای تاجیکستان میکنم. تاجیکستان نور چشمان من است، هستی من، فخر من، شان من است. وطن سر می شود از گهواره، زی شیر پاک از پستان مادر. وطن سر می شود از آن تواره، که آن را ساخته است دستان مادر. وطن بهبودی و بهروزی ماست، وطن خوشنامی و پیروزی ماست. از تمام این و آن گم کردگان، زیشت رویتر نیست در روی جهان. زن که گم کرده زبانی مادری، حرف گوید با تو با چندین زبان. بغن گردآوری گم کرده است، یا امیدی سروری گم کرده است. زهر بادا شیر مادر بر کسی که زبانی مادری گم کرده است. تاجیکستان، من نمازم را به نامت میگذارم تاجیکی. افتخارم تاجیکی، دار و ندارم تاجیکی. عطر آمیز و فرح افزا هوای کشورم. لفظ شیرین و زبانی شیره دارم تاجیکی. در سخاوت آفتابم، در ترحم مثل ابر. زاتش سوختی به جانم کوره دارد تاجیکی. دست آید خاک پایش توتیا بارم به چشم. نوری دیده تاجی سر باشد شعارم تاجیکی.
هستم. ببخشید ما به شما اجرای کاری خود نداریم. من کارگری اختصاصمند. نه یک بار گفتم نداریم پس نداریم. ببخشید که وقتتون رو گرفتم. روزی دیگر السلام علیکم. من با شما هستم. چه خدمت؟ من از روی اعلام جای کار خالی آمدم. به شما کار نیست. به نظر رئیس کنه یک بار برمیم چی؟ نه رئیس قبول نمیکنم. ببخشید که وقتتون رو گرفتم. پس از یک روز السلام علیکم. علیکم السلام. به شما چه خدمت میتوانم؟ من از روی جای کار خالی آمدم. مرحمت دارید روشنی. خب شما چه اختصاص دارید و کی هستید؟ اختصاص من کامپیوترچی لوحه‌نقش است. خب بهترین. حاضر یک لحظه ما رو منتظر شوید. رئیس ممکن؟ یک نفر از روی اعلام به کار آمده است. اختصاص چه بوده از نیاد؟ اختصاصش لوحه‌نقش و کامپیوترچی. هر کدوم نظر درست کنید. ما را رئیس انتظار هستند مرحمت و نزد رئیس دارید. السلام علیکم. رئیس جان فرمان دارید. شما چی خدمت ندارید؟ من از روی اعلام جای کاری خالی آمدم. من به چند جا رفتم مرا به کار قبول نکردند. اگر امکانیتتان باشد مرا به کار قبول کنید. شما اختصاص چیست؟ اختصاص من کامپیوترچی لوحه‌نقش است. برای ما همه کارگر روزی بود بازی ما چیز رو روزی میدم و شما میفهمم. بازی به کارگر جان. آقای رئیس. دو می‌تونم رسیدی و کارو فهمو است. خوش دارید. بیاید. من تشکر رئیس. خب نام و نسبتون و سال تولدتون. سال شهرباز سال تولد 1995. از این عبارات شما می‌توانید در همین جا کار کنید. وقتی کاری شما از ساعت 8 سحر تا 5 بیگاه و بعد سحر باید من به دور کاری شما را نشان می‌دهم. من این کجاها رو گرفت همشون وقت کرده با کار بیارید. تشکر. پس از چند مدت مرحمت دارید. رئیس دارم. بله در کاریشون. مرحمت دارید. السلام علیکم. رئیس کی؟ رئیس من کجاها رو آوردم امضای شما رو بردم. شما بعد از اینکه شما شرکت ما کارگرانی است، شرکت ما یک از بهترین شرکت‌ها شد در شهر مردم. شما ما از شما می‌نگاریم. احمد رئیس ما کار خود را اجرا کرده ایستادیم. تشکر. شما رو اما این بود یک صحنه تربیوی بود. از این برمی‌آید که معیوبان نیز در زیر سلطنت دولت میلاد قرار دارند. Thank
در جریان چاره‌بینی‌هایی که اینجا برگزار گردید، ناطقان درباره احترام گذاشتن به طبقه‌های آسیب‌پذیر، مخصوصاً شخصان امکانات محدود داشته، اندیشه و ملاحظات خویش را بیان کردند. برای تشکیل کنندگان این چاره‌بینی از جمله تشکیلات جمعیتی نور امید عرض سپاس کردند و تاکید گردید که برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها در فضای گرم و صمیمی با احساس محبت برای بلند برداشتن روحیه شخصان دارای معیوبیت و جلب بیشتر جامعه به مسائل فراگیر یک اقدام نظررس به شمار می رود. واقعاً این تشبس تشکیلات جمعیتی نور امید عمل خیر و ثواب است و آن در آینده ادامه داده خواهد شد.